سوپی که شما درست کنید حتما خوشمزه. دستت درد نکن. واقعا چقدر زحمت میکشی. بس خودت جان. خودم. اجازه بدیم مواتون رو شونه کنم. دست درده کنم. خوب امیر حسین موازم مامانت باش. خوب خیالم راحت؟ همه این خریدار خودم انجام میدم. خود تو که نمیتونی همه خریدار رو انجام بدی. منظورم شیر و ماست و پنیره. دست شما رو نکنیم برزی جان. شما یه سری به مامانینا بزن شاید کاری چیزی داشته باشه. چطور؟ نرگس که سرش شلوغه ماشاءالله. نادرم که سرش تو کارخونه گرمه. شاید به شما احتیاج داشته باشم. چشم. به خدا سپردم. خدا حافظ. موقع خود باش. خدا حافظ. الو نادر جان، سلام داداش. چطوری؟ میگم تو مامان خبر نداری؟ هر چی زنگ میزنم خونه کسی جواب نمیده. فکرم تو میدونی. به تو هم میگی نمیدونم. نوشین چطوره؟ نگران چیزی که نیست. خیلی خب، حالا من خودم میرم اونجا سر میزنم. باشه، موضوع خود باش. خدا امین و مامان. بله. با دو لباسه تو بپوش بخواهی بیرون. کجا؟ بخواهی بیرون دیگه. شما با لباسه تو بپوش. مدرسه هم چی میشه؟ مدرسه هم هیچی نمیشه. بودو از فضای مجازی چه خبر؟ نمیدونم، زیاد نمیرم. یعنی شما از اینترنت استفاده نمیکنی؟ چرا، ولی واسه کارم بیشتر.
میخوام ازتون یه سوالی بپرسم ولی میترسم ناراحت شی. راحت باش بپرس. من یه ذره تو شخصیت شما تعارض میبینم. از چه نظر؟ البته ببخشید ولی کاراتون اصلا به هم نمیخوره، یه جورایی غیر منطقیه. از چه لحاظ؟ ببینین شما تحصیلات عالیه داری، خانواده، تا اونجایی که من شنیدم وضع مالیتون هم که خوبه. خب چرا باید بیاد این کار رو انجام بدین؟ منظور تمیز کردن خونه است؟ من سوالات زیادی دارم از شما، البته اگه مزاحم کارتون نمیشم. نه عزیزم بپرس. شما رابطتون با پدر مادرتون چطوره؟ عالی. من عاشق پدر مادرم. عمو یوسف چی؟ بابا یوسف خوب، از وقتی فهمیدم پدر واقعیم دوستش دارم، دارم سعی میکنم بیشترم دوستش داشته باشم، ولی بابا رحمانو یه جور دیگه دوست دارم، خیلی خیلی دوستش دارم. آخه شما بین این همه کار و درگیری و درس چه لزومی داری اومدین و مریضداری کنی؟ خب بابا یوسف پدر واقعی منه، من وظیفه دارم واسه هر کاری انجام بدم. یعنی چی؟ خب توی اعتقادات من پدر و مادر خیلی عزیزن، من وظیفه‌ام که در خدمتشون باشم. فکر کنم همینجاست. آره ماشین نرگس هم اینجاست. بله بله خودشه. آه خیلی ممنون، دست شما درد بکنم. یاس دست درد بکنم. منم بابا جان در باز کن. سلام خوش اومدی. قربونتون برم. خوبی؟ خوش اومدی. سلام بابا جان. سلام بابا جون. خوبی؟ قربونتون برم. چقدر دلم براتون تنگ شده بود. ما هم اینجا خبر از دل ما نداری. بله دلتون برم. من چرا زحمت کشیدین آقا جون؟ آدم که بابا باش نمیگه چرا زحمت کشیدی. بفرمایید. دستتون درد نکنه. بفرمایید آقا جون. بفرمایید. برو باش. سلام علیکم. خوبی؟ ممنون. حال شما چطوره؟ حالتون خوبه؟ ماریا جان دختر برادر مامان فر. بله. خیلی ممنون. خیلی ممنون. خوش آمد براتون آوردیم. آقای یوسف کجا هستن؟ اینجا هستن. خیلی ممنون. به به سلام آقای یوسف. سلام علیکم. خوبی؟ خیلی ممنون. حالا احوال چطور آقا؟ خوبم. خدا بد داده. گفتن حالتون خوب نیست، گفتیم بیام دیدنتون. انشالله خدا شفا بده. تشکر میکنم. خیلی ممنون. خب چه حال چه خبر آقا یوسف؟ خدا نرگس رو خوشبخت بکنه. اگه اون نبود من تا حالا مرده بودم. خدا نکنه. نرگس وجودش شفا بخشه. انقدر از من تعریف نکنید، خودم رو گم میکنم. دست در نکنه. تو واقعا تعریف کردنی هستی دخترم. نرگس جان که خونه هم که هست به همه ما آرامش میده. من که مونسم فقط نرگسه. سلام بابا جون. بفرمایید. سلام. سلام. ممنون. سلام. سلام علیکم. سلام علیکم. خوبین؟ پدرم. خیلی خوش اومدین. قربان شما تشکر. خیلی خوشحال شدم. بفرمایید. بفرمایید. من یه لحظه نرگس خانم رو ببینم بیام. رفتم جواب آزمایش گرفتم بردم پیش دکتر. خب دکتر چی گفت؟
متاسفانه وضعیت آقای یوسف خیلی نگران کننده است. چرا؟ به هرچه سریعتر پیوند کبد بشه. پیوند کبد؟ دکتر گفت اول باید پیوند زده بشه، بعد اون یکی عملش انجام میشه. خب اگه دکتر اینو گفته چرا دست رو دست بذاریم؟ اول باید یه پیوند دهنده واسه کبدش پیدا بشه. از کجا؟ نمیدونم چجوری، باید ببینیم آیا کسی حاضری این کارو بکنه. چرا حاضر نباشن؟ تا حالا که موفق نشدی. شما خودتون بهترین گزینه، هم خونشی، حاضری همچین کاری بکنی؟ من؟ بله، شما دخترشی، مطمئن ترین پیوند پیوند شماست. من باید تحقیق کنم. تحقیق کنی؟ باید با دکتر حرف بزنم. ببخش من باید برم. چطور؟ این دقیقه 90 جرزنی میکنم میزنم زیرش. نه خیال نمیکنم. مام باش برای چی اومدم؟ اومدم برای عیادت آقای یوسف. فقط باز میخوای چی بگی؟ خانم جون داری چی کار میکنی؟ دارم چشماشو درست میکنم. چرا چشماش کوچیکه؟ نه مامان جون اندازه. خانم جون قشنگ تر از عروسک خاله مریم نباشه مگه اونو برمیدارم؟ نه مادر جون، این خیلی خوشگل تر از اون میشه. ماما میشه؟ آره عزیزم، عروسک های مادر جون همیشه خوشگل میشن. مادر جون از مادر خدا بیامرزتون یاد گرفتین؟ نه، یه خاله داشتم خیلی با سلیقه بود، اون بهم یاد داد واسه تک تک بچه ها عروسک درست میکن. منم یاد میگم یه دونه عروسک خوشگل برداداشم درست میکنم. ای الهی قربون اون زبونت من برم، خدا نکنه. خب جون بذار من برم جواب بدم. نه دخترم، شاید با من کار داشته باشم. بله سلام، بفرمایید. شما خواهر آقای دین؟ بله بله، آقا مهندس که تو کارخونه با نادرینا. پس چرا من بیخبرم؟ بله خیلی وقت هم کلاسم. اصلا آقای دین به خاطر نرگسه که اومده میخواد کارخونه رو دوباره راه اندازی کنه. پس چرا نرگس به من چیزی نگفته؟ نمیدونم، ولی نادر اصلا راضی به این ازدواج نیست. چرا؟ نمیدونم. سلام آقای دین. سلام. بفرم. البته من آزمایشگاه رو دیدم، به آقای منورم گفتم باید هر چه سریعتر پیوند کبد انجام بشه وگرنه این سری مشکلات جدی به وجود میاد. منم برای همین اومدم خدمتتون. من دختر آقای یوسف. چه خیلی وقت مریض من هستن، فکر نمیکردم دختر داشته باشن. شما خارج بودین؟ خارج که یه جورایی، یعنی خارج از زندگی ایشون بودم. بله من اومدم راجع به پیوند کبد با تو صحبت کنم. باید یه نفر پیدا بشه آزمایشاتو بده، نسبت خونی هم داشته باشه بهتره. آقای دکتر من میتونم یه بخش از کبدم رو بهشون اهدا کنم. شما اطلاعات راجع به مسئله دارین؟ نه زیاد. البته پیوند کبد طوریه که وقتی اهدا کننده یه بخشی از کبدش رو اهدا میکنه، بعد از چند هفته کبد خودش رو ترمیم میکنه، ولی خب یه سری عوارض جانبی ممکنه داشته باشه. آقای دکتر لطفا آزمایشاتو بنویسید، اگه مشکلی نباشه من با اطمینان خاطر میخوام این کارو انجام بدم. ولی شما تبریک گفت، من یه سری آزمایش بنویسم انجام بدین تا بعد.
خسته نباشی. سلام، خیلی خوش اومدید. سلام، خیلی خوش اومدین. این کنایه بود آقای دکتر؟ قرار بود شما پا به پای ما اینجا کار کنین، آچار ابزار بگیرین دستتون. این که شد همش کنترل از راه دور. شرمنده، خیلی گرفتار بودم، ولی خب قول میدم به زودی زود فعال فعال بشم. انشالله خانم مهندس. انشالله. سلام خانم مهندس. سلام خانم. سلام، خسته نباشید. حال شما خوبه؟ ممنون، شما خوبی؟ خیلی ممنون، خوش آمدید. متشکرم. آماده این خط سولیدو یه چک کنیم؟ مگه تست نکردیم؟ دو بار تست کردیم، اما تا سه نشه بازی نشه. یعنی چی؟ ببخش عوض میخوام، من باید اینو جواب بدم. الو، سلام آمان جا، خوبی؟ قربونتون برم. ممنون، فدای شما بشم جان. ای ناغلو، داری یه کارایی میکنی به ما نمیگی یا؟ چی شده؟ مهندس آیدین دیگه. آها، واقعا؟ نه من خبر نداشتم. نه جدا خبر نداشتم. حالا مامان جان اجازه بدی من میام خونه صحبت میکنم. بیا بیا ببینم چی کار باید بکنی. منتظرتم. مواظب خودت باش. میبوسم. قربونتون برم. خودم. آره الان زنگ زده بودن، رسما دارم میان خواسته داری. آره نادر نری دعوا را بندازی یا. باشه باشه خدا. الو الو نادر، اومدن این چیزایی که گفته بودم و بگیر بیا. الان که کارخونه به امید خدا داره راه میفته، اگر شما به من بگین که از اینجا برم من میرم. یعنی میخوای ثابت کنی به خاطر نرگس نیومدی؟ نه به خاطر ایشون نیومدم، اما به خاطر ایشون حاضرم که برم. میخوای میدون خالی کنی؟ نه میخوام برم توی میدون اصلی بمونم. بذار یه چیزی رو که ازت بپرسم، واقعا بهش علاقه داری؟ جواب این سوالتون رو برای دومین بار میدم. بله. اون چی؟ اونم تو رو دوست داره؟ من 5-6 سال با ایشون هم کلاسی بودم، خوب میشناسم ایشون. 2-3 سال هم هست که به خاطر متانت و نجابت و صداقتشون بیشتر بهشون علاقمند شدم، اما هیچ وقت به خودم اجازه ندادم که بهشون چیزی بگم. از ایشون هم هیچ وقت هیچ چیزی ندیدم، اما فکر میکنم با شرایطی که الان پیش اومده اگر از ایشون خواستگاری کنم جواب رد بهم نمیدن. از کجا انقدر مطمئنی؟ یادتونه توی کارخونه زدین منو خونه مالین کردین؟ نرگس خانم وقتی اومدن از کیفشون یه دستمال درآوردن، دادن من صورتمو پاک کنم. اونجا احساس کردم که ایشون هم به من یه حسی دارن. نرگس نه تنها برای من یه خواهر، بلکه دوست و همراه همیشه بوده و هست. من احساس میکنم شما با هم دیگه خوشبخت میشید. حالا من اینجا بگم که هر کاری از دستم برمیاد انجام میدم تا شما خوشبخت بشید. ای
خواهر بی معرفت رفتی حاجی حاجی مکه. عزیز دلم خدا میدونی چقدر دوست دارم، ولی خود من گرفتارم دیگه. بله گرفتاره، مگه نمیبینی رنگ و روش باز شده؟ چی شده مگه؟ خب دیگه متوجه نمیشن. دوزاری کجه ها، خواستگار رو میگه دیگه. کی قرار خواستگار بیاد؟ یعنی اصلا از اون بر بهت خبر نرسیده؟ کدوم بر؟ عجب زرنگیه، چه خودشم زده به اون را. آقا آیدین دیگه. خب اونو که مامان به هم گفته بود، از جای کسی چیزی به من نگفته بود. مامان جان بهشون وقت ندادین که؟ نه هنوز. فرم بهشون وقت ندین. چرا؟ مگه دوست نداری که بیاد؟ کار مهمتری دارم. چه کاری؟ راستش من اومدم ازتون اجازه بگیرم. اجازه واسه چی؟ آقا جونم. سلام بابا بازار. سلام اصل من، قربونت برم. ماشالله ماشالله، برو بازی کن باباشو، برو عزیزم. سلام آقا جون. سلام خانم خانوما. چه عجب یادی از ما کردی بابا. من خیلی تنگ شده. منم همینطور، منم همینطور. خدا نکنه بابا، خدا نکنه. سلام آقا جون. سلام بابا جان. سلام آقا جون. سلام عزیزم. خسته نباشی. خیلی ممنون خانم. خربوز آقا جون. دست درد نکنه. نوشه جا. خیلی ممنون. تو خوبی بابا؟ خیلی ممنون. خوبی؟ بچه‌هات خوبن؟ بچه‌ها خوبن. دست بسر. شما چطوری دخترم؟ بلست شما بابا جون. ممنون. خب بابا بیا بشیم ببینم کجایی تو؟ زیر سایه شما آقا جون. میدونی دو سه روز اصلا ندیدمت؟ پیش بابا یوسفم دیگه. حالشون خوبه؟ نه آقا جون، ناخوش احوال. یه همچین پرستار به این خوبی هرکی داشته باشه باید حالش خوب باشه. داره ناز میکنه بابا. واقعا حالش خوب نیست. انشالله که خدا به همه شفا بده که میخوایم جشن و عروسی را بندازیم. عروسی کی؟ عروس خانم دیگه. از همین الان بابا جان مبارک انشالله. یعنی شما تحقیقاتتون رو انجام دادین؟ تحقیقات چی؟ یعنی شما قبلا نمیدونستین؟ نه نمیدونستم. نمیدونستی؟ نادر که میگفت بابام خیلی از پسر خوشش میاد. آه خب بله بله. خب حالا بگیم کی بیان؟ میخواستم اگه ممکنه فعلا دست نگه داریم. تو هم کشتی ما رو خانم مهندس، کار واجبه چیه؟ راستش من اومدم که ازتون اجازه بگیرم. اجازه برای چی بابا؟ بابا یوسف اصلا حالش خوب نیست. خب انشالله خدا شفاش میده، خوب میشه. کبدش کلن از کار افتاده، باید پیوند بشه. خب انشالله خدا شفا میده. حالا که این قرار پیوندش همین یکی دو روز داریم کاراشو انجام میدیم. حالا دهنده رو پیدا کردین؟ آره راستش واسه همین اومدم ازتون اجازه بگیرم. دخترم اجازه واسه چی؟ خب معلومه که تو باید بری ازش مراقبت کنی. اولا که ایشون جانبازه و ثبات داره، دوما که پدره. خب تو نری کی میخواد بره؟ آقا جون من میخوام یه بخشی از کبدم رو بهش اهدا کنم. چی؟ تو میخوای چی کار کنی؟ دیوونه شدی؟ چی شده؟ آقا جون میدونی دختر خانمت میخواد چی کار کنه؟ خواهر میگی چی کار کنم؟ سب کنم جلو چشم پرپرشه؟ آقا جون میخواد بخشی از کبد خودش رو اهدا کنه. یعنی تو میخوای از کبد خودت بهش اهدا بشه؟ بله اگه شما اجازه بدید. نایه بچه نایه من گفتم که دو سه جا کار داشتم، اتفاقا ماریام باهاشه. خیلی دلتنگیشو میکنی؟ عجیب میگیش باب باب هست. همیشه فکر میکردم با حسرت سارا میمیرم،
اما از وقتی که این تو زندگی من پیدا شده دوباره زندگی به من برگشته، احساس خوشی دارم. همیشه به خودم میگفتم کاش زودتر میمردم میرفتم پیش سارا، اما الان دوست دارم باشم. ای سارا آره دختر مهربونی، فکر میکردی یه همچین اتفاقی بر آدم بیفته؟ راستش نه، مثل افسانه میمونه، خیال میکنم رویا میبینم. دلم میخواست که زودتر مریضیم خوب میشد. ماریا اومد؟ نرگسم اومد؟ نه. از کجا؟ سلام. سلام. از نرگس بود؟ رفت خونشون. برای خودشون؟ بله. سلام. سلام مامان جو. خب تعریف کن کجا رفتین، چیکار کردین؟ ماما این دختر خیلی عجیبه. چطور؟ من که از کاراش مات و مبهوت موندم، فکر میکرم حرفایی که میزنه بلوف بشه. مثلا این که مهندس باسوادیه. ماما واقعا باسواده. جدی؟ من اصلا فکرش هم نمیکردم این همه باسواد باشه. رفتیم کارخونهشون، وضع مالیشون هم خیلی خوبه. فکر میکردم وضع مالیشون خوب نیست. چرا باور نمیکردی؟ چه میدونم، آدم سواد داشته باشه، وضع مالیش هم خوب باشه، ظاهرش هم قشنگ، اون وقت میاد این کار رو انجام میده. کدوم کارو مامان جان؟ چه میدونم، آدم از هر جهت نگاه میکنه به این دختر آدم رو غافلگیر میکنه. بالاخره دکتر رفتین یا نه؟ مامان بکنم واقعا میخواد نصف کبدش رو اهدا کنه به یوسف. واقعا؟ یه شنیدی؟ چی رو؟ نرگس واقعا میخواد بخشی از کبدش رو اهدا کنه. به دکترم گفت؟ با هم رفتیم پیش دکتر، دکتر آزمایش ها رو نمیش، رفتیم آزمایش ها رو انجام دادیم، همچنین مات مونده بودم. دیدی گفتی داره رول بازی میکنه. چه میدونم، ولی یواش یواش دارم عاشق شخصیتش میشم. اگه تو ازش خوشت اومده و اعتراف میکنی که دختر خوبیه، من مطمئنم که خیلی بهتر از ایناست. از نرگس بر میگرد. آره گفت تا دو ساعت دارم. من خوش که اومدم شربتشو ببرم، تو منو گرفتی به حرف. راستی ماما فکر کنم نرگس میخواد ازدواج کنه. با کی؟ آقای یوسف چی شد؟ ماریا آقای یوسف چی شد؟ زنگ بزن به اورژانس زود باش. بفهم اینجا نوشته ممکنه بعد از عمل اثرات سویی برای اهدا کننده به وجود بیاید. خواهر من با اما شاید اگر که نمیشه. خب وقتی که گفته احتمالا یعنی ممکنه این اتفاق بیفته. نرگس عزیزم خودت میگه احتمالا. خب صبر کن. اینا چی میگی؟ احتمال خطر مرگ برای اهدا کننده. بعدم من الان میخوام بدونم شما بخشی از کبدتو اهدا کردی به بابا یوسف، با این وضعیتی که ایشون داره فکر کنی چند سال دیگه بخواد زنده بمونه؟ من نمیدونم چند سال، چند ساعت یا چند روز. اون دست خداست. بعدم من فکر میکنم اگه آدم بتونه به هر کسی حتی یک ساعت امکان زندگی بده باید این کارو بکنه، به خصوص که اون آدم پدرش باشه.
نرگس جون این درسته؟ بگه قربونت برم مامان، انقدر ناراحت نباش. مرگ آدم ها دست خداست. بعدشم وقتی آدم یه کاری واسه رضای خدا میکنه، خدا هم خودش حواشو داره دیگه. توکل کنیم به خدا. آقا جون شما نمیخواییم بهش چیزی بگین؟ موقعیت سختیه، نمیدونم چی بگم. من میدونم ناراحتتون کردم، میدونم تو شرایط سختی گذاشتمتون، ولی ماریاس. الو ماریا جان سلام. چی؟ باشه الان میام. بابا یوسف بیهوش شده، بردنش بیمارستان. ببخشید ناراحتتون کردم، من باید برم. من باید میام بابا جان. نه بابا جان شما از راه رسیدید، راحت باشید. راست میگه، من باش میام. نه بچه ها الان میام، با اجازه. آقا جون شما بخواه بهش اجازه بدین این کارو بکنه؟ چه کار میتونم بکنم بابا؟ اولا که یه کار انسانیه، در ثانی پدرشه. آقا جون هزار تا مشکل براش پیش میاد. چه مشکلی؟ اون متوجه نیست، شما نباید بذارین این کارو بکنه. دایی میره زیر تیغ جراحی مادر من، شوخی که نیست، ابراز بعد عمل داره، حتی خطر مرگ داره. دکترش چی میگه؟ الان رفت داخل. باید با دکترش حرف بزنیم، بگیم کارهای پیوند رو انجام بده. اجازه بدید بیاد بیرون. بعد سلام آقای دکتر. سلام. ببخشید وضعیت مریض ما چطوره؟ نمیتونم بگم واقعا خوبه، ولی تا پیوند کبد انجام نشه این مشکلات خواهد بود. من آزمایش شما انجام دادم، لطفا دستور بدیم پیوند انجام بشه. شما هم این فکرات میکردین؟ بله. اومدی پیوند داشتی؟ بله. آزمایشتون رو شما بیاری، منم ببینم دستور رو بسترتون رو بریسیم. خیلی ممنون. خوش کنم، خدا از شما. من میرم جواب آزمایشا رو ببینم. نرگس خانم یه لحظه صبر کنید. ببینید اون کاری که میخواین انجام بدین احتمال خطرش خیلی بالاست. درسونی اونجوری که من تعطیل قضیه رو درآوردم، با توجه به وضعیت ریه و وضع عمومی آقای یوسف ممکنه بیشتر از 4-5 سال عمر نکنن. برای من فرق نمیکنه چه 4 سال، چه 40 سال، چه 1 ساعت. این وظیفه منه در مقابل پدرم. بعد از اونم من فکر میکنم که عمر دست خداست نه آدم ها. بله درسته، اما ببینید آقای امانوئل، پدر اینقدر برای من عزیزه، جایی هیچ چک و چونه ای نمیمونم. من باید این کارو بکنم. بله. سلام. چی شده؟ دردمون کم بود، اینم اضافه شد. درد چی؟ بگو ببینم موضوع چیه. نرگسه. الو جانم. نرگس جان سلام. چی؟ کجا؟ نرگس کم بود. چشم چشم چی گفت بابا؟ میگه دکتر نتیجه آزمایش رو دیده، قبول کرده پیوند انجام بشه. یعنی چی؟ پیوند چی انجام بشه؟ بذار ببینم چی میگه بابا. گفت آقا جون رو بیان بیمارستان، تصویر برگه عملش رو امضا کنه، بره اتاق عمل. واقعا میخوای این کار بکنی؟ نادر جان ما به حد کافی راجع به این مسئله صحبت کردیم، دیگه جای بحثی نداره.
منم میام. این چه کار خواهر، تو یه چیزی بگو بهشون. من چی بگم؟ اصلا کسی رو حرف من گوش نمیده. ماما جون شراسته با کارت ولی آقا جون هم باید برداره. اون که پیش خودشه. پیش من؟ نه پیش من نیست. پس کجا گذاشتی؟ خب من جایی نذاشتم، پیش من نیست. بابا یه نگاه تو کشوی اتاقم بکن ببین هست. نیست، نگاه کردم. خب یه نگاه تو کمد بنداز. گشتم اونجا هم نیست. ببین کجا گذاشتی؟ تو مغازه جا نذاشتی؟ مغازه؟ نه نمیدونم. یه زنگ بزن به مغازه ببین تو مغازه نیست. الو سلام آقا امید، نادرم پسر آقا رحمان. ممنون. بی زحمت تو کش رو تو گاف صندوق مغازه رو بگرد ببین کارت ملی شناسنامه آقا جون رو پیدا میکنی یا نه. نیست؟ آها باشه، ممنون، خداحافظ. میگه اونجا نیست، حتی قرار بوده برای اتحادیه کپی شناسنامه و کارت ملی بدن، دو سه روز یادشون میره. البته بهونه خوبی هم هست، دو سه روز معطل میشن ببینیم چی میشه. نه خیر، اصلا ببینید چی آقا جون، شما فهم کنیم ما از لجمون داریم بحث میکنیم میگیم این کار انجام نده. نه به خدا، میدونید ما نرگس رو دوست داریم بیشتر از من و مادرش. بریم بابا جون، بریم. آقا جون بدون کارت ملی و شناسنامه که قبول نمیکنم. ای بابا ول کنید، نرگس الان اونجا معطله. لازم نکرده، من میرم. نازیه سلام بابا. زحمت کشیدین اومده. چه زحمتی بابا جان؟ آقا جون یه فرمی رو باید امضا کنم. باشه. پدرم اومدن. شناسنامه کارت ملیتون؟ شناسنامه پیدا نکردیم خانم. خب نمیشه که، همه میدونن ایشون پدر منه. خیلی خب، اونجا رو امضا کنن، انگوش بزنن. دوتا هم شاهد لازمه. بله، به عنوان شاهد باید امضا کنی. خواهر و برادرم، کارت ملیاتون لطفا. متشکرم. بی زحمت به عنوان شاهد امضا کنی. خیلی ممنون. خواهش میکنم. Thank you.